خواهران و برادران عزیزم، تشکر از اینکه باز هم گزارش ما را به خاطر دیدن انتخاب کردین. امروز میخوایم شما را چکر بتم به منطقه‌ای که بین چهارراه شهید دیبری و بین گلای دواخانه قرار داره. یک کوچه است، کوچه خیلی نامدار به نام کوچه سر کاریز. یک کوچه است که از گذشته ها تا امروز یک بازارک خیلی خوب و بازار خیلی کوچک که مردم سمت غرب کابل نیاز ندارن به داخل شهر برن و از این کوچه سر کاریز استفاده میکردن. در کوچه سنگی حالی که بلند منزلا جور شده، در اون زمان این بلند منزلا نبود، فقط کوچه سر کاریز بود که هر آن چیز میخواستی از وسایل سمساری و لباس و خیاطی و خوراک فروشی شروع تا به مواد اولیه همه چیز اینجا فروخته میشد. پس بیاین که یک چکر بزنیم به کوچه سرکاریز. خب دوستان عزیز، امیل ازم ما به سر کوچه سرکاریز هستم و سرک که طرف بالا رفته یعنی طرف قبله وصل میشه راستن به گلایی دواخانه و دشت برچی و دارالمان و چارقلا و کوته سنگی و همچنان وقت شما طرف پایین نگاه میکنین چهارراه شهید دیبری است این سرک و این سرک روبروی رو هم که میبینین سرک فرعی است، یعنی کوچه فرعی است که رفته به طرف کوته سنگی و بخشای دیگه دیبری و مکتب رحمان بابا و در حقیقت اینمی کوچه سرکاریز است. در سر کوچه سرکاریز یک مسجد است از سابق تا حال را باقی مانده به نام مسجد اهل البیت. مسجد اهل البیت یکی از مسجدهای خیلی سابقه است در منطقه سرکاریز که بیشتر هموطنای ما اینجا بر نماز خواندن و به خاطر بعض مراسم مذهبی میاین. حالا ما میخوایم که داخل کوچه سرکاریز بریم. کاکا سلام. خوب هستین شما؟ ما از تلویزیون آریانا آمدیم. خوب خیلی. این مسجد به نام مسجد اهل بیت. یک کم این طرف سعی بکنیم که این وطندارا ببینن ما و شما را. ما می‌خوایم که امروز این منطقه سرکاریز معرفی کنیم. همین کسایی خارج از افغانستان زندگی میکنن 20 سال پیش 30 سال پیش از اینجا رفتن، اونا میگن ما یک دفعه کوچه سرکاریز ببینیم. شما بگوین که چقدر وقت میشه در این منطقه زندگی میکنید؟ والا ما خدا اینجا زیاد نیستیم، مقصد رفت آمدتان است. رفت آمد است، مقصد اینجا پیدا شدیم ما شده دیگه ما شده. یعنی مسجد اهل بیت است از قوم العادات که ما هستیم. خوب اما قومای ما است، یکی اینجا داریم یکی در مدرسه مدینه العلم میگه، یک دانه دیگه هم در بانکسیدار است، یعنی 3-4 جای از قوم العادات است. بسیار خوب. این کوچه را چرا به نام سرکاریز میگن میفهمی؟ این قبلا در ایسه عالی مسجد امام محمد باقر را همونجا کدام کاریز وجود داشته بوده قبلا سابق. یعنی میزی خاطر میگن کوچه سرکاریز. بله. نسبت به 30 سال پیشتر این کوچه چی تفاوت کرده؟ مثلا تغییر در چی آمده؟ تغییر قرن آمده، تغییرات چیزی نامده. کوچه کانکریت شده؟ کوچه کانکریت شده که یک پل خو از اول بود. پل است دیگه، نمی کانکریت شده دیگه، تغییرات نامده، یک بازار جور شده. بازار یک ذره جنب و جوشش زیاد شده. جنب و جوشش زیادتر شده مردم. دیگه هیچ. دیگه هیچ. بسیار تشکر. سلامت باشین. خداحافظ. نامک چی است؟ نورالهدى. نورالهدى. خانه تان همینجاست؟ بله. منزل چند؟ ما کل منزل. کل منزل از خودتان است؟ خود چی خریدی؟ سودا. بانجان رمی؟ بله. بر چی؟
در سودا خانه. برای سودا چای صبح جور میکنین یا نان چاشت؟ نان چاشت. نان چاشت خیلی کمی تر میگی که مردم ببینن چی پخته میکنین نان چاشت؟ نان چاشت باش ببینیم خانه چی پخته. کی پخته میکنه بیشتر مادرت یا مادری. مادرت خوب پخته کردن میکنه؟ آه. مادرت ایجاد یاد داره یا خودت؟ او خوب دیگه یاد داره یا خودت؟ مادرم یاد داره. خب صنف چند مکتب هستی؟ صنف 6. آفرین لایق هم هستی؟ آه. آفرین برو بخیر ما هم چاشت میمانتان هستیم خب؟ البته. پیش میریم سلام خوب هستین؟ جان جور نامتان چی است؟ سمرالدین نام خدا چقدر نان پخته کردین؟ نان با مردم پخته کرد مردم سرکاری کلش خورده میتونه؟ این از جای دور دور میاد خب چند دانه نان باشه تقریبا سر پرچالتان؟ 3000 نان شده باشه 3000 نان ها نام خدا این این کارگرا را کشتی از صبح پخته کرده نه خب باز ماش خوبش میتون بریش ماش خوب میدین برشان؟ یا خب روز چند یک کارگر عادی تان میتین؟ روزی 4 ساعت روز 4 نیم ساعت از طرف شام کار هست؟ بعد از شام شفت دو؟ بعد از شام خونه است تا ساعت 7 بجره صبح 4 بجه شروع میشه همین کس که پاکاری ماکاری میکنی را چند ماش میتین؟ میره 4 ساعت 4 نیم ساعت. من بیایم میشم این کارو بکنم بعد از این کارم ولی ها 4 نیم ساعت خوب پیسه است. خوبش است حالا در افغانستان کم یک طرف دست نندازی خب نمیشه که شب و روز بگذرنه؟ نه نمیشه دیگه باید کار کنی تلاش کنی باید این اونا جوره ایست یا تاقی؟ یا جوره است یا چند تا قیس 20 روپگی و 10 روپگی. 20 روپیه دار ولی چند رقم نان پخته کردین همین فعلا؟ یک رقم است. ولی دو رقم است که تاقی یکی جوره ای نه از نگاه شکل کلش گرده است. او روغنی است او بالا که میبینی او چی یک نان است اون نان بالا رو میگی؟ روغنی است او دانه چند است؟ او 20 روپیه است صباح بخیر چای صبح میایم امرایتان صحیح؟ ما در خدمت است مگرم چای آتشی برام آدم کنید. چای آتشی شیر چای براتون دم میکنم کلی چیزی که باشه براتون نه شیر چای نه فقط همون چای خالی باشه مگرم چای تنوری. صحیح تشکر از شما. قربان شما کاکا سلام. سلام علیکم. خوب هستین؟ خوب صبحتان بخیر. خوب پیتاوه که گیر کردی؟ والا دیگه از بیکاریم یه پیتاو کرده رئیس. یک چای سبزم که می بود؟ یک چای سبز، یک دونه شکلات مینو. نه چاکلت مینو نه یک دو تا گر. آفرین. گر لغمان یا جلال آباد. گر گرم است نه گر. همین چیزی که وطنی خود ما باشه او را بسیار با مزه میخورد. وطن وطن. کاروبار تمیز که با اینمی کراچی کار میکنی دیگه. اینمی کراچی است که اینمی بدر یک لقمه نان حلال پیدا میکنه بدر این نفقه عیال. کم شد زیاد شد درست خداوند است دیگه. تقریبا 11 بجه امروز از چند کار کردی؟ 11 بجه امروز تا ولی دسلاف هم نکردیم. دسلاف هم نکردی. دسلاف هم نه. پیسه چای صبح هم نبرم. پیسه چای صبح هم من نبرم. اینمی کارم خلاص کنم یک چای چای دم میکنیم همینجا. یک زده میریم دیگه. آرام باشید. یا این رقمی میشه او رقمی. آه یا دیگه کوکیگی یا غیر کوکیگی. آفرین. چقدر وقت در این منطقه زندگی میکنی؟ والا در این منطقه دیگه تخمینا یکان 30 سال میشه هستیم. 30 سال. سر کاریز 30 سال پیش با امروز چقدر تفاوت کرده؟ بسیار تفاوت ها داره. مثلا؟ از هر نگاه بداریم ما این سال هم زیاد میشه این پول جمهوریت نام داری پول داود خان جور کرد 7 روز نمی پول ما کار کردیم. وقتی که برای اولین بار ساخته میشد خودت کاریگر ازی بودی؟ کاکایم کار میکرد بود بیچاره بدر او مریض بود نه 7 روز در جای آمدیم پول کاری بسیار بهترین پول بود یک لوحه داشت تاریخش بود زیرش سمت بود چیزی که فرشویی و بدر کالوشی بود یهودی بود بیخی همین این پول جمهوریت خیمی است. ها این پول جمهوریت نمیست. نه تخمینا نه دیگه حدوداً 60 سال سزای تولد ما بیخی همینجا شده. 30 سال پیش مثلا یا 50 سال پیش چی کار میکردی خودت؟ والا آقا یک دانه تبنگ داشتیم وقتا تبنگ رو بود کراچی نبود. ولی تبنگای آینی بوده و سرش بیشتر لبلبو مفروختن. لبلبو بوده ما جلغوده سیار خورده یک رپا سودا میکردیم. خورده یک روپا آل خورده 100 روپا. یا از 100 بالا ساینا. این خورده یک رپا ما جلغوده رو سودا. و مزه وقتی که نمی شغل ما دیگه تایم بود نمی شغل مونده. مکتب چیز از اول نخواد. مکتب دیگه نه پایم دروازه مکتب نموند. نتونستیم. اون وقت پدر به جنگل هفته سرایال بود. دیگه نانوار خانه نبود یک نفر بود در خانه کرایی کردیم تا امروز در خانه کرایی است. سر اولادا خواندی درس؟ اولادا فضل خدا درس میخوانند.
این کار خوب است. اولادا فقط میگم بچه به هر طریقی که شما درس بخونین که آینده شما رقم آورید بدر در لبستر اگر بی سواد چیز تمام. دیگه سابق مثلا 50 سال پیش 30 سال پیش 40 سال پیش بسیار مردمای خوب داشتیم ما عالم داریم بعض خدا خوب از زیادتر بود. نه خوب وقتا یک مهر محبت زیاد بود، یک اعتماد زیاد بود، یا نفسا بدر شده نفسا بدر جنگل اکثر نفسا باطل شده. خب اعتماد از بین رفته یا بدر جنگل همون محبت حرام نمکی زیاد شده. نمکی زیاد شده. یک قصه کنم سابق در یک وطن بسیار بدر مهر و محبت و صداقت راستی بود. با دی پاشای چی گفت بره بدر جنگل تی شهر مردم چی رقم کنیم برای که باطل نفس شود که ما کی در پیدا بتونیم رقم یعنی علی واره. خب بوده که تو برو خیلی بازار خانه اعلان کنی اگر تخم مرغ جمع کنم. این تخم مرغ جمع کرده بود یک سبد پرش. گفت هر کس تخم مرغ خود از جدا کنه. خب تخم مرغ جدا نمیکنه. هر کس برد نفسا باطل شد گات خورد آرام خوری شروع شد اون بود مملکت خراب شد. تال رمان. این حالم برای این فلسفه شما گفتن. دولت ما بدر یک دولت بدر کل دی بدر یک دولت بدر نیست که بدر مردم ما. دولت ناجوان است. مافیایی بدر دلار است کل دیا. هر کدامش بدر دنافش بود اونم نافع خود بدر مد نظر میگیره. تشکر از خودت کاکا. زنده باشی یاد از گذشته کنی. سرفراز باشی آرام باشی شما. ما بریم که می سر کاریز برسانیم خدا که سرکاریز چه قسم جای است و چه قسم بازار است. بسیار خوب موفق باشی. تشکر. نزدیک مهمان ما میشی در تان چاش. خدا کمتان نکنه. مهمان پذیر هستیم بدر ما خودمای سابق هستیم. والا اگر باز میماندیم حتما میگم که یک پیاوه میوه جو. باشه حتما یک پیاوه کچولی یک تافه کچولی بده. نه شلغم. هم شلغم خوبی خوبه دیزی بسانی. نان تنوری هم باشه. یک اوگری و ماچ کنیم. بسیار تشکر خداحافظ. سلام. خوب هستین؟ بخیر سلامت. نامتان چیست؟ اسماعیل. اسماعیل جان. چند ساله هستین؟ 26. ریشتون بخی کم است. کورسه مانده. بخیر. تو ترکاری فروش هستین؟ بله. چند رقم ترکاری وطنی داریم امی لحظه؟ این لحظه دیگه وطنی دیگه چیزی افت نیست. به اندازه کمتر کم است. نیم است به حساب دیگه. خب در این بازار سرکاری چند سال میشه کار میکنی؟ اینجا تقریبا 16 سال میشه. 16 سال. آدمی نیستیم. همینجا جوان شدی؟ اینجا از خودی اینجا بدیم. اینجا کنام خود شدی؟ از پیسه ترکاری فروشی میشه که از زن بگیره؟ نه دیگه اگر یک زن نیست یک چی تمام یک چی مشکل زندگی یک چیز نیست زن بودن نیست مشکل زندگی تمام کاراست خوردن است و پوشیدن است. دیگه اگر شد دیگه میشه اگر نشد نمیشه. دیگه خب میشه دیگه میشه اگر زحمت بکشه میشه چرا دیگه. تشکر اسماعیل جان. سلامت بخیر. زنده باشید. اینمی پل جمهوریت نام داره و در زمان سردار محمد داود خان بنیانگذاری میشه و ساخته میشه. او وقت میگن که این پل یک زیبایی خاص داشت، اما اخیراً اما قسمه که دریای کابل مقبول معلوم میشه پل هم مقبول معلوم میشه. خب به هر ترتیب ای که پل فعلا جور است، شکست نکده و یا تخریب نشده، حداقل موترها و مردم رفت آمد کرده میتونه مشکل مردم رفت میشه. امیام جای شکر است، از بد بترش توبه. سلام. خوب هستین انشالله؟ ساعت مبارک. تشکر. زنده باشین. از اون مردم های قدیم معلوم میشین. والا تقریبا دیگه ها. چند ساله هستین؟ باشه میگن 70. هیچ 70 یکی کم است. والا 70 75 هستیم سید. 70 75. ماستانه میشه پس کنین؟ آه. که این وطندارا ببینم او شما را. چند سال از این منطقه زندگی میکنین؟ والا در این منطقه تقریبا 40 سال زیادتر هم این میشه خانه ما است دیگه در این منطقه. زمانی که پل جمهوریت ساخته میشد خودت کجا بودی؟ همینجا بودیم سید. خودت به چشم دیدی که جا ساخته شد پل؟ غوث الدین فائق وزیر صاحب چی بود دیگه؟ شهرسازی بود وزیر زمان داود خان میگن. داود خان بود. که به نام پل جمهوری
مانده شده اسم خب میگن که داوود خان اولین رئیس جمهور افغانستان بود و می خاطر هم اینجا را پل جمهوریت پل نام جمهوریت نامش مانده نه است. در بچگی هم اینجا بودی؟ همینجا بودیم سر اینجا بودیم در شهر بودیم دیگه در کابل تولد شدیم زندگی ما در هم تو کاکه بودی؟ والا خوب بودیم دیگه. باز داوود دوره شما چی کارا میکردین؟ از بازیایتان، شوقتان، چکرایتان به کجا بود؟ والا شکرهای مصاحب خوی نمی ساتیری و میله و اطراع ما نمی پغمان و کارزیمی رو جلال آباد و نمیجا صاحب در وقتهای موسمش میرفتیم صاحب دیگه ها. یک شهر آرامی و رفیقایتان از هر گروهی که در افغانستان زندگی میکنه، هر مردمی که در افغانستان زندگی میکنه رفیقایتان از کلش بود؟ از کلش بود، از کلش بود. تاجک داره و پنشیری و کل برادرای ما با هم این گپکایی که پیدا شده یا هیچ نبود؟ نه چه هیچ قطعا نبود. همیانم بین ما و شما کی هستی؟ عالم نیست فضل خدا گم اما شد. بین یگان نفرکای دیگه از و خادمای همو بسیار قدیمی و کنه که دیگرها نمیفهمه چیزی همین چیز داره دامن میزنن و حال فعلا خوشی مردم هم نمیه. بله مردم آل هوشیار شدن. حال هوشیار شدن تقریبا باسواد شد مردم دیگه حال از اون چیزا با کلی بدش میه. حال مردم یک آرامی امیر خوش داره که کل ما همونطور برادروار زندگی کنیم با هم باشیم. دیگه زیادتر خوش مردم میه حاله. بله. از جاهای خاص یا نامدار سرکاریت کجا است؟ مثلا یک مسجدی که خیلی نامدار به نام اهل بیت. اهل بیت صاحب دیگه این سرکاری است اینجا سرکاری از مسجد است. اونجا خوب مسجد است دیگه. از مردمای نامدار این کوچه کسی به یادت است؟ در سابق که بود؟ از سابق باشه، از حال باشه. والا صاحب نامدار زیاد بود دیگه اینجا. این چیز بود اینجا جمع کاکه ها پالوان مثلا پالوان ها زیاد نام داشت یک زمانه. پالوان دیگه در این منطقه والا کی بوده باشم والا؟ من خب هرچی گوشای تدید و میده نبود که بفهم پالوان هستی. پالوان نه پالوان نبودیم. خب مقصد خوب بودن بچه ها پالوانی هم میکنن دیگه باز رفیقا بودن. دیگه تو یاد ما نمونده. تشکر از شما. مهربانی که زنده باشین ما پیش بریم. یک عالم تشکر. زنده باشین. بفرمایید. زنده باشین شما. سلامت. اینجا هم ایستگاه سرکاری است و از اینجا تاکسی ها هر جایی که بخوای میره. یعنی محترمانم بیکار است لدو بازی میکنه. باش که گپ میزنه همراه ما. یعنی من یک دفعه ببینم اگر خوشخوی بود گپ میزنه، اگر نه که دیدیم آدم خوشخوی نبود باز فرار میکنم. سلام استاد، خوب هستی؟ خیرت خوب هستی؟ همین لدو رو باز کن که دو نفره بزنی. بیا دیگه بیا. سر چی مگر؟ سر چی؟ سر یک نان چاشت. سر یک نان چاشت. چی باشه نان چاشت؟ هر چی باشه، قابلی باشه، ازبکی باشه دیگه. کافروشی میریم یک چاینکی. خب صحیح است دیگه. صحیح است؟ نامتون چی است؟ رسول. کاکا رسول، چند سال شما درایوری میکنین؟ ما یک 10-12 سال میشه. خب در این منطقه چقدر وقت میشه بلدیت دارین؟ 10-15 سال. 10-15 سال جات نی. بله. اما 20 سال پیش هم رفت آمد داشتین این طرفا؟ نه 20 سال پیش مهاجر بودیم. مهاجر بودین ایران؟ خب حال کاربارتان خوب است؟ کاربار که در کلش که در افغانستان کار نیست. بله. خب بازم ناشکری نشه دیگه. اما شب و روز میگذره. بله. صرف پس انداز نمیشه. نه از پس اندازمون که از جیب خرج کرده میره. اما شکم پر نمیشه. دیگه. خب گفتین که کاربار خوب است اما چندان نی. نه. از موتورها هر جایی که بخوای میره در بس است. بله. یعنی ازگاه لینی نیست. نه لینی نداره این منطقه. بسیار تشکر از شما. جور بشید. تشکر. زنده باشین. چون برابر قدرت برسم. سلام، نامتون؟ مرتضی جان. شما اینجا ظروف کرایی دارین برای مردم میدین. چی چیزا دارین میشه نام بگیرین؟ تشت، اجاق، دیگ، کاسه، غوری، قاب، قاشق، تمام چیز. همه چیز است بلا. باز کرایه چه رقم میگیرین؟ کرایه نرخ داره چیز خود. مثلا یک دونه غوری چند است کرایش؟ 2 روپه. اگر جات بگیریم باز کم است؟ نه نرخ 1000 تومان بگیریم او است. ثابت سال نرخ.
خب این مردم که محافل در خانه میگیرن بیشتر استفاده میکنن، آه در هتل خونه میبرن. نه در هتل نه. با چطور کاربار خوب است؟ خوب شکر است. نسبت به وقت حال مردم کم میبرن. کمتر حالا هتل‌ها زیاد شدن. نه؟ یافت شده. خب بر کدام محافل بیشتر میبرن از این ظروف شما؟ ختم میمونی شیرینی خوریش توی یگان شوای خینه که باشه. بر عروسی خونه میبرن. عروسی ها به خاطر که در هتل میشن. هتل یا سال توی در خانه میشن. نه تشکر. زنده باش. بیشتر میریم به سر کاریست. میگن این کوچه را به نام کوچه میدانی سنگ زغال یاد میکنن، اما سر کاریز هنوز هم ما نرسیده. و حال هم رسیدیم به مرکز سر کاریز، جایی که تقریبا یک چهارراه است، میشه بگوییم یک چهارراه به گونه منظم نه غیر منظم است و مسجد هم به نام مسجد شریف جامع امام باقر و سر کاریز قلعه شاده همچنان نوشته کردن اونجا. این مسجد است که از مسجدهای خیلی قدیمی، هم قسمی که مسجد اهل بیت مسجد قدیمی از سر کاریز، مخصوص مسجد امام باقر همچنان مسجد قدیمی است و یک تعداد وطندارا اینجا گرد هم آمدن و خود در یک طبق هفته میتن. فکر میکنم اینها کارگرای روی جاده هستن، خصوصا کراچی هم دارن و کار میکنن. ببینم که کی میتونه گپ بزنه ما. کاکا سلام. و علیکم سلام. شما خوب هستین؟ شکر شما خوب. نام خدا خوب هفته وقت گیر کردین؟ والا چی کنی والا سر ازم یک هست. استخوانا را تکر میکنین. جور باشی. خوب هستین؟ شکر شکر. نامتون چی است؟ نام من رستم. کاکا رستم. رستم و سهراب میشناختی؟ خب یگان نفر میگه رستم عصر خود هستم. خب یک زمان خودت هم که جوان بودی رستم عصرت بودی؟ دیگه یاری خیلی ری سفید چیزی دیگه جوانی. هر کس دیگه ری سفید میشه. در جوانی ها چی مستیا و ساتریایی کرده باشی؟ والا یه چیزی نکلی بچه دمی غریبی بودی دمی کار بودی دمی دیگه. شوقتون چی بوده او زمان؟ شوقتون چی؟ شوق ما دمی زمینداری بود دیگه و کشت میکردیم و هر رقم کشت کار یاد داری؟ آره گندم جو یه متر. پای بیل کده میتونی؟ اوه گندنک کشته میتونی؟ گندنک کشته میتونی؟ در اینجا فعلا چی کار میکنین؟ در اینجا دالی کار نمیدونم دیگه. حالا فقط هم تو میاین استاد میشین؟ فقط هم اینجا یک لحظه ساعت خطیرون دیگه. فقط برساتری بس؟ آره. اولادا کار میکنن؟ آره دیگه اولادا کار میکنن. خب چی مشکل دارین در زندگی؟ والا مشکل نیه دیگه خدا مهربانه. چی مشکل بشه؟ ایام رفیقایت از کلگی همسن و سالت هست؟ دیگه. ساعت تیر است؟ کدام قصه ها را بیشتر میکنین؟ قصه های دوره جوانی را میکنین با یکی دیگه تان؟ والا قصه های امزو جوانی هم گیالی پیر شدی دیگه. خدا خواندی آخرت خوب کنه یالی. این دنیا خو رفت، آخرت خدا خوب کنه. آخرت خوب کنه بخمو آخرت خوب. تشکر. باش که امروز از رفیقایتم گپ بزنم که گلو گذاری نکنن. خیر ببینید. حالا در این شرایط فکرت باشه از زنا که مردا زیاد گلو گذاری میکنن. آره. همون درازه. تشکر. امروز کدامش گپ بزنم خوب قصه ایست. اونم آخری چطور است؟ خب بیا. کاکا سلام. خوب هستین؟ بخیر هستم. گفتن بسیار آدم قصه ایستین شما. قصه چی؟ نام بچه‌تون چیست؟ نام بچه من حبیب است. آته حبیب. آته حبیب. صحیح زمین رقم نه؟ بخیر. قشلاقی میشه. آته اگه بگویی اگه پدر بگویی هر چی که بگویی. کلش دیگه خوب است در افغانستان. مثلا مادر چی چیزا میگن؟ عده میگن. مور میگن. مادر میگن. میگن. آبای میگن. آبای میگن. دیگه چی میگن؟
دیگه ممیام میگن در این وقت هم مگرم ممی هم ایرانی که آمد اما نه یگان تو روزگارکش که خوب میشه ممی میگن ممی نه باز خانهشون هم در خوبش باشه یک ممی که میگه 4 تا میاو میاو و دیگه از هر بغل صدای نکاس میکنن نه خب شما چی کار میکنین اینجا ما والا دیگه یک سال 2 سال شده بیکار هستم در خانه هستم مقصد دمی سر کاری زندگی میکنین آدمی سر کار زندگی میکنم چقدر وقت میشه یگان 10 سال میشه 10 سال میشه پیش از او در اینجا رفت آمد داشتین آه این سرکاری کدام تفاوت کردن نسبت به گذشته بسیار تفاوت مثلا وقتی اینجا یک نانوایی بود یک 2-3 دکان حالی سعی کنی که دکان ها سعی کنی چقدر زیاد شد نام خدا نفوس هم زیاد نفوس هم زیاد شد اما مردم برادروار زندگی میکنن بسیار هیچ مشکلی هم نیست نه امنیت هم خوب است امنیت این منطقه خوب است بسیار خوب تشکر چیزی گفتنی برای مردم دارین نه دیگه چیزی برای گفتنی برای مردم نداریم فقط امنیت باشه امنیت باشه تشکر از شما آرام باش زنده باشین بریم به یگان بخش دیگه سرکاری است خوب میکنی بد میکنی با خود میکنی خداوند بنده خر به دنیا مخیر است دلت رای خوب میگیری دلت رای بد میگیری دلت بس دیگه بس هم قدر تشکر بسیار یاد دل ملک نه بس همین اما قدر بس است بیاین که قند پشمک بخریم نامتان چیست؟ نام رجب رجب علی صحیح است؟ آه. خب شما قند پشمک اگر پچک کنی باز دیگه جمع میشه باز مردم نمیخرن خب دانه چند است یا؟ دانه 5 روپه دانه 5 روپه اینم یک بوره اینم قدر میشه؟ کلش از بوره جور میشه؟ کلش از یا بوره. چیز دیگه هم کار یک می‌گیری؟ رنگ دیگه روزانه چند پاکت مفروشی؟ والا نیست کارم تو مقصد میفروشم یک 20 دانه 30 دانه زیاد نه 20 دانه 30 دانه دیگه یعنی غریبی شب روزت میگذره؟ شکر می گوش نخونه ماندی؟ گوشنام خونه ماندم بس صحیح است دیگه خیر ان شاء الله تا چند وقت دیگه که این وطن جور شه و بازارهای پس انداز هم جور میشه خیر. صحیح است؟ تشکر این سرک به کجا رفته؟ این سرک سنی ماجد افغانا سنه ماجد افغانا و این سرک دیگه هم خود طرف مسجد اهل بیت رفته و این سرک دیگه هم طرف قلعه شهادت قلعه شهادت رفته و این سرک پایین کدام طرف رفته؟ پل سرخ پل سرخ رفته تشکر کدام طرف بریم او طرف بریم او طرف بریم او طرف بریم اما اینجا بیا که چی نوشته میکنه این مردم سلام خوب هستین؟ خوب تیار دکان شماست؟ نه ما هیچ کار هستی؟ خب خیلی برو لونویسی در افغانستان یک اندازه کم شده به خاطر وسایل کامپیوتری اینا را شکست دادن کم کم با پول کم و چیز خوب نوشته میکنن پرینت میکنن براتون میگیره کارتون رو خلاص میکنن استاد سلام سلام علیکم خوب هستین؟ شما لونویس هستین؟ من مسلک خود شما هستم خبرنگار هستین؟ بله اما به لونویسی هم دسترسی دارین؟ دسترسی دارم در بخش کارهای هنری بسیار خوب فکر نمیکنین که هنر لونویسی نسبت به گذشته یک اندازه کمتر رایج شده؟ والا خب همین کارهای دیجیتالی خود معلوم است تاثیرگذار است بله چطور یه آدم شوق کرده که دیجیتالی چاپ نکنه و شما را بخواه یک نوشته کنین؟ این از همه آدمایی است که قدر هنر را میفهمن بله اگر اینجا چی است؟ خوراک فروشی است؟ نه زرگری است زرگر است. بله بسیار تشکر از شما. خب خواهران و برادران گرامی، این بود گزارش ما از سر کاریز که نزدیک قلعه شهادت یا نزدیک پل سوخته و پل سرخ است. امید از که طرف توجهتان قرار گرفته باشه و اگر شمایی که چندین سال پیشتر در این منطقه زندگی میکردین یا رفت آمده بر چند دفعه داشتین خاطراتتان تازه شده باشه.
شما از مدت ها به این طرف میگفتین سر کاریز برین، بالاخره نوبتش رسید، ما هم آمدیم. اما قسمی که شما گفتین مکریان اول و 500 فامیلی و چند جای دیگه تمامش من در کتابچه دارم. انشالله روزای بعد به اون منطقه هم میریم، تصویر میسازیم، گزارش میگیریم، امروی مردم گپ میزنیم تا شما دوستا هر جایی که هستین خوش و آرام باشین. سلامتی و صحتمندی شما آرزوی من است. خداوند یار و یاور. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بدین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.